خب رسیدیم به تمرین 1.3 از درس 18 کتاب vocabulary for IELTS که در مورد جرم و جنایت بود، در مورد کرایم بود و ما توی ویدیوهای قبلی انواع لغت‌های مختلفی که در این زمینه استفاده میشه رو یاد گرفتیم. امروز میخوایم روی word building در واقع تمرکز بکنیم که اون جنبه گرامری درسمون میشه. درسته در حد لغته ولی باز میشه زیر مجموعه همون بحثای گرامر ما. و چقدر من اصرار میکنم همیشه که این word building خیلی خیلی مهمه، چون توی امتحان سپیکینگ و رایتینگ میتونید ازش راحت استفاده بکنید. به هر حال شما باید صورت سوال رو بازنویسی بکنید، چه حالا توی امتحان رایتینگ باشه چه توی امتحان سپیکینگ باشه، چون تکرار صورت سوال نمره شما رو توی امتحان میاره پایین. alright، بریم سراغ تمرین امروز ببینیم که باید چی کار کنیم. ستون اول اسم رو به ما بعضیشو داده، ستون دوم ورب فعل رو داریم و ستون آخر ادجکتیو رو که اصلا نداده و باید بسازیم. خب کلمه اولمون کرایم هست و فعلش رو داره به ما میگه ببین از خود کرایم نمیتونی بسازی، برای همین من کرایم رو اینجا برات آوردم به عنوان اسم، ولی یاد گرفتی چه فعلی باهاش استفاده بکنی و اون فعل commit بود، right؟ to commit a crime، مرتکب جرمی شدن. ادجکتیوش چی میشه؟ یادتونه راجع به AL چقدر صحبت کردم؟ میشه criminal، right؟ پس مجرم میشه criminal. درست شد؟ بریم سراغ مورد بعدی. verb داریم deter که به معنی ترساندن هست. to scare، to frighten. میخوای جلوی کار کسی رو بگیری deterش میکنی. اوکی؟ خب حالا اسم چی براش بذاریم؟ deterrent. اوکی؟ deterrent. پس پسوند ENT میگیره و اسم میشه. خب حالا ادجکتیوش چیه؟ بازم میشه deterrent. آسون شد، درسته؟ دوتاش یکیه، ولی دیگه بر اساس متنمون ما دیگه مشخص میکنیم که باید اسم اونجا استفاده بکنیم یا صفت. alright؟ خب کلمه بعدیمون enforce هست که به معنی مجبور کردن، خب یا فشاری رو وارد کردن، to pressure، right؟ enforce. و حتی به معنی جاری کردن هم هست، یعنی یک کاری رو بخوای به اجبار انجام بدی، اجراش بکنی. خب حالا اسمش چی میشه؟ میشه enforcement، یعنی فقط کافیه MENT تاش اضافه بشه. enforcement. خب حالا ادجکتیوش چی میشه؟ enforceable. من فقط یه دونه پسوند able اینجا میذارم که بدونید قابل انفورس کردن منظور هست و همین کلمه enforce، همین رو فقط باید بذارید اینجا با وجود ای رو حتما تهش نگه میدارید و بعدش able رو تهش اضافه میکنید. خب کلمه بعدیمون offend هست که گفتیم یک معنی اصلی که داره در واقع توهین کردنه. خب و offense یاد گرفتیم توی ویدیوی قبل، پسوند ENCE اسم سازه. offense ما میشه جرم. خب هم به معنی توهین هم به معنی جرم. حالا اگه قرار باشه صفتش استفاده بکنیم چی بود؟ offensive، right؟ offensive. دقت کردین چی شد؟ اینجا من از S استفاده کردم، اینجا ما از C داریم ENCE. اینا رو حواستون توی بحث املا باشه. خب مورد بعدی داریم prevention. prevention به معنی جلوگیری کردن و ممانعت کردنه. پس فعلش میشه چی؟ prevent، right؟ خب حالا اسمش prevention بود چون پسوند TION داشت که اسم سازه. حالا برای صفت فقط کافی able رو تاش اضافه بکنید، بنابراین میشه چی؟ preventable. درست شد؟ preventable. خب همونطوری که میبینید به نظر میاد که اصرار این درس امروزش روی پسوند able باشه. توجه داشته باشید که این صفت سازه. خب و به معنی اینه توانایی یا ظرفیت چیزی رو داشتن. اوکی؟ مثلا اگه بگیم فلانی somebody is able، پس قادره، توانایی اینو داره که کاری رو انجام بده. خب کلمه بعدیمون prison هست که به معنی زندانه. حالا
اگر اینو بخوام فعل بکنم چی میذارم؟ اینو دقت کن، میذاریم imprison. این I am اول این صفت فعل ساز شده و خیلی عجیبه، چون I am و in عموما منفی ساز هستن، فقط تغییر معنایی ایجاد میکنن و فعل ساز نیست. خب ولی توی این مورد ما الان یاد گرفتیم که اینجا توی این مورد میتونه در واقع فعل ساز باشه، imprison. خب و میشه داخل زندان کردن، زندانی کردن. اینجا I am شما نقش تأکیدی داره روی prison، نه اینکه به معنی منفی کردن یا حتی به معنی inside باشه، چون در حقیقت بچه این I am که اینجا دارید تغییر شکل in هست. خب تغییر شکل اونه، چون به پی خورده تو ویدیوهای قبل توضیح دادم برای راحتی تلفظ ان وقتی که به پی میخوره تبدیل به ام میشه، این برای راحتی تلفظه. خب اینا نیازی نیست شما اینقدر جزئیات رو بدونید، من این رو پاک میکنم. فقط شما اینجا یاد گرفتید که فعلش در زندان کردن یا به زندان انداختن میشه imprison. خب حالا صفتش چی میشه؟ همون imprison رو استفاده میکنی، فقط یه ایدی تاش اضافه میکنی، میشه کسی که به زندان انداخته شده. درسته؟ خب حالا کلمه بعدمون punishment هست. باز دقت کنید MENT ما که اسم سازه و اینجا استفاده شده، پس اینجا فعل ما چی میشه؟ حذف MENT میشه punish، right؟ تنبیه کردن. و صفتش چی میشه؟ punishable. فقط کافیه که پسوند able رو به punish اضافه بکنید و والا صفتتون اینجا ساخته شد. خب حالا یک نکته دیگه هم اینجا اضافه بکنم. present رو اینجا داشتیم. خب میخوام بهتون بگم که imprisonment هم داریم. چه ترکیب جالبی، هم I am این که حالت تأکیدی روی present داشت و گفتیم حالت فعل رو پیدا کرده، فعل سازی رو انجام داده، و هم MENT که تای این اضافه کردیم و خود prison رو مجدد به صورت اسم این رو در آوردیم. اینم imprisonment اسمه و بازم به معنی زندانی یا به زندان انداختن هست. خب یا دوران داخل زندان بودن به این صورت. اوکی بریم سراغ باکسمون که اینجا داریم. error warning. دو تا تلفظ داریم. a convict، دقت کن، a convict is a person who is in prison. پس مجرم یا زندانی کسی هست که درون زندان قرار داره، بهش میگیم چی؟ convict. اوکی convict. حالا to convict someone is to find them guilty of a court of law. اگر کسی رو میخوایم بهش بگیم فلانی گناهکاره، به لحاظ قانونی شناخته شده که ایشون گناهکاره، چی بهش میگیم؟ convict. They are convicted. So you commit a crime or now somebody convicts. Okay? Convicts a criminal. دقت کردید؟ To convict a criminal. پس اگر که قانون اومد گفت فلانی مجرمه، مجرم شناختن کسی میشه convict و اینجا فعله. حالا اسمش چی میشه؟ convict. convict تلفظ سی محکم تره و حالا خودش زیر او هم دایره که در واقع خط کشیده که بگه او رو باید با اصرار بیشتری ادا کنی. convict. اون یکی چیه؟ convict. alright؟ خب بریم سراغ تمرین 1+4. خب اینجا میگه که complete the sentences with a suitable word from the table in 1.3. پس لغتایی که الان یاد گرفتیم میخوایم اینجا استفاده کنیم. All blank acts should be punished. خب توی لیست بالامون چه رفتاریه که باید تنبیه بشه؟ به نظرتون باید تنبیه بشه. So اینجا هر کلمه استفاده میکنیم باید صفت باشه برای acts، چون این act ما به معنی همون action یا actions یا behaviors هست. درسته؟ پس تمام اینجور رفتارها باید تنبیه بشن. بنابراین این میشه چی؟ criminal. All criminal acts should be punished. مورد بعدی. Every society needs a strong system of law blank. پس
تمام جوامع نیاز به یک سیستمی دارن، به یک نظام قوی دارن of law enforcement. خب ما میخوایم قانون توش اجرا بشه، جاری بشه، انجام بشه. law enforcement. اتفاقا اسم یک سریالی هم فکر میکنم همین بحث law enforcement اسمش همین حالت بود، law enforcement. ولی میخوام یاد بگیریم که این collocation داره، یعنی همایی داره. law و enforcement با هم میان. اوکی؟ همینطوری این ترکیب رو حفظ کن. مورد سوم، people who blank crimes are often victims themselves. پس کسایی که کرایم ها رو، جرم ها رو چی کار میکنن؟ پس ما اینجا فعل احتیاج داریم که توضیح بده در مورد کرایم. So here ما برای کرایم گفتیم ما یا میتونیم از فعل commit استفاده کنیم که convict استفاده بکنیم که اینجا convict نمیخوره، و فعل commit یعنی انجام دادن، درسته؟ مرتکب شدن. People who commit crimes are often victims themselves. پس کسایی که خودشون مرتکب جرم میشن گاهی وقتا خودشون، اغلب اوقات خودشون قربانی هستن. victim میشه قربانی. اوکی؟ خب مورد 4. I think dumping toxic waste should be made a blank offense. There is little to blank people from doing this at the moment. پس این یک نظر شخصیه. میگه به نظر من حالا دور ریختن این زباله های سمی در محیط و اینها should be made a blank offense. پس ما دوباره اینجا یک تعریفی برای offense میخوایم. چه جور در واقع جرمی باید به حساب بیاد به نظرت؟ خب و بعد اگر شک داری باز ادامه میدیم. There is little to blank people from doing this at the moment. یعنی در حال حاضر انگار میخواد بگه چیزی نیست که جلوشونو بگیره که این کار رو نکنن. اوکی؟ So اینجا بهترین حالت اینه که بگیم criminal. So این باید یک جرم، یک offense فقط نباشه، توهین فقط نباشه، یک کمی حالت در واقع رسمی تری پیدا بکنه. پس it needs to be a criminal offense. There is little to گفتیم deter، درسته؟ که اونا رو بترسونه، جلوشون رو بگیره که این کار رو انجام ندن. Alright? Moving on, I think we could have blank this crime by fitting an extra lock on the door. Fitting به معنی فیت یا جا انداختنه. حالا اینجا یعنی قرار دادن، همون putting. پس با قرار دادن یک لاک، یک قفل اضافه روی در on the door ما میتونیم چیکار کنیم؟ We could have blank this crime. پس اینجا ببینید یک crime، یک جرم، این جرم خاص اتفاق افتاده. این میگه اگر این کار رو میکردیم اتفاق نمیافتاد. حالت جملات شرطی رو داره. پس اینجا we could have prevented. prevent درسته، جلوگیری کردن، چون have اومده قسمت سوم فعل بعدش میاد prevented. اگر احتیاج داری افعال، گرامر افعال برات مرور بشه، لینک ویدیوهای افعال رو پلیلیستش رو بالا برات گذاشتم، چکش کن. میرسیم به تمرین 2 ممیز 1.